با این فرض شروع میکنیم که به مقدمات مدل سازی نربس و نرم افزار الیاس آشنایی دارین و نیازی به مرور دوباره در واقع مباحث مقدماتی نداریم، هرچند خیلی از اون مباحث رو ممکنه در طول دوره بارها تکرار کنیم و در واقع مرور مباحث ابتدایی هم در واقع داشته باشیم. خب من برای این مدل از در واقع به عنوان رفرنس از یک مدل 3D استفاده کردم که میتونید از سایت اسکچ فاب دانلودش کنید به صورت فری و استفاده کنید. این مدل رو من دانلود کردم، بردم داخل نرم افزار بلندر و 4 نما ازش گرفتم، نمای سایت، بالا، جلو و عقب، و اینا رو کنار هم چیدم و اسکرین شات گرفتم و وارد نرم افزار کردم. همچنین از خود این مدل به عنوان رفرنس مدل استفاده میکنم در واقع برای دابل چک کردن یه سری از سرفیس ها و کرو ها که مطمئن بشم سرفیس ها رو درست دارم میذارم. خب این مدل رو من دقیقاً مچ کردم با خود هر سه نما، هم جلو، هم بغل و هم نمای تاپ، و حالا توی یک لایه جدا گذاشتم و این لایه رو هر وقت بخوام بر میدارم یا میارم که بتونم سرفیسم رو چک کنم. خب همونطور که میبینید توی این قسمت هم لایه های مختلفی رو از همین اول برای چیزهای مختلف ایجاد کردم و اسم گذاریش میکردم و رنگ متفاوت بهشون دادم که کارمون راحت تر بشه. 3 تا لایه اول در واقع خود همین بلوپرینت هستن، ساید و تاپ تو یک لایه هن چون با هم دیگه تداخل ندارن، اما چون جلو و عقب ممکنه رو هم بیفتن من اینا رو جدا کردم که هر کدوم بخوایم میتونیم هاید کنیم. مدل رفرنس رو هم که توی در واقع یک لایه گذاشتم. یک لایه ایجاد کردم برای کرو هایی که در واقع کرو های اصلی هستن و ما میخوایم نگهشون داریم و کرو های وای فریم اون هستن. یک لایه برای کرو هایی که موقتی هستن و استفاده موقت دارن و خب این دوتا رو طیف آبی گذاشتم، آبی کمرنگ. لایه بعدی لایه سرفیس های اصلیمون رو توش میذاریم. خب حالا این زمانی که مدل تموم بشه کل این لایه ها اسمشون عوض میشه و خب پارت های مختلف بدنه تو هر لایه قرار میگیره. خب این کار ما میتونیم بکنیم. حالا لایه بعدی قرمز سرفیسه که قرمزش کردم و سرفیس اصلیمون رو توش میذارم، و لایه بعد از اون سرفیس های موقتی رو که در واقع استفاده موقت دارن ازشون برای تریم کردن، برای اینکه یک چیز تست بکنیم یا هر چیز دیگه که موقت باشه استفاده کنیم. یه لایه هم اضافه گذاشتم برای مواردی که خیلی موقتی هم و سریعتر ما در واقع نیاز داریم که از صحنه برن و همینطور نمیخوایم پاک بشن. مثلا من یک تریم میخوام بزنم و یک کرو سری میذارم و میزنم و میخوام اون کرو بمونه، این کرو رو میذارم توی تمپ. درسته میتونم توی کرو تمپ هم بذارم، اما ممکنه یه مقدار اینا متفاوت باشن از هم و در واقع کرو هایی که توی کرو تمپ میذاریم توی طولانی مدت بازم به کارمون بیان، اما اینا ممکنه کمتر به کارمون بیان و یا حتی ممکنه به کارمون نیان و فقط محض اطمینان اینجا میذاریمشون که پاک نکنه. برای همین این دوتا رو از هم جدا کردم که شلوغ نشه و کرو هایی که نیاز داریم بتونیم راحت بهشون دسترسی داشته باشیم.